سلام عزیزان دل، خوبی؟ امروز میخوایم راجع به یه چیزی صحبت بکنیم که به عملی شدن آرزوهامون ربط داره. توی هفته گذشته یا ماه گذشته چند بار به خودتون در مورد انجام کارهاتون، اهداف و آرزوهاتون گفتین از فردا؟ میدونید این چیزهایی که در مورد زندگیمون میخوایم انجام بدیم که به عنوان هدف گذاری انتخاب کردیم، درسمونه، یه مطالعه ساده است، یه پروژه کاریه، همه چیزهایی رو که میخوایم انجام بدیم توی زندگیمون، همیشه احتمال این وجود داره که این فکر به ذهنمون بیاد که امروز نه، بذارید از فردا شروع کنم. این ناراحتی که ایجاد میکنه در ذهن ما و همیشه با خودمون یه درگیری داریم که چرا بر اساس برنامه ریزی که انجام میدیم به کارهامون نمیرسیم. یعنی شما فکر میکنید دلیل این قضیه چیه؟ خیلی وقتها من از مراجعینم اینو شنیدم، میگن دکتر ما برنامه ریزی کردیم، خواستیم درس بخونیم، نشد، تنبلیمون گرفت، نتونستم برم سر اون پروژه کاریم، احساس تنبلی دارم، احساس میکنم یه آدم بی مصرف و تنبل هستم. خیلی این جمله ها تکرار میشه توی اتاق درمان. ولی چیزی رو که من میخوام امروز بهتون بگم، این یه تنبلی ساده نیست. این اسمش اهمال کاریه. این با تنبلی فرق میکنه. تو وقتی تنبلی میکنی هیچ کاری انجام نمیدی، ولی وقتی دچار اهمال کاری در برنامه ریزیات میشی، میای اون چیزی رو که لازم نیست شروع میکنی به انجام دادنش. مثلا میری کمدتو جابجا میکنی، میری کارهایی رو انجام میدی که روزمره است و اصلا اون نیازی به کارهای برنامه ریزی شدت نداره. این چیزهایی که تو انجام میدی فقط برای اینه که مغز تو یه بازی را میندازه که تو رو توی یک فرایندی قرار بده که اسمش اعمال کاریه و میخواد به اون هدف و برنامه‌ای که داری از اون دورت کنه. چرا میخواد از اون هدف و برنامه‌ای که داری دورت کنه؟ چون تو یه سری نگرانی ها داری، یه سری ترس ها داری توی اون رسیدن به برنامه هات. مثلا میترسی که از رسیدن به اون برنامه شکست بخوری. تو میخوای شروع کنی، به عنوان مثال یک کتابی رو مطالعه کنی. چرا تو میترسی از اینکه تو مطالعه این کتاب به شکست بخوری؟ کتاب حجیمه، بزرگه، چه اتفاقی میفته که تو رو نگران میکنه؟ دفعات قبلی که کتاب رو شروع کردی آیا با شکست مواجه شدی؟ نصف ولش کردی؟ چه اتفاقاتی افتاد که تو رو ترسون؟ یا نه اومدی یه پروژه کاری رو، یک رفتاری رو شروع کردی و تشویق بیرونی و درونی نگرفتی به اندازه کافی؟ چیزی رو که در درون خودش تشویق نداشته باشه ممکنه باز هم به من احساس شکست بده. پس بنابراین تو در مورد کارهایی که میخوای انجام بدی اگر دچار ترس بشی اهمال کاری رو شروع میکنی. حالا این بازی رو که در مورد صحبت کردیم و اسمش اهمال کاریه شاید براتون خیلی عجیب باشه، ولی این بازی مغز از خیلی ارگانا، خیلی از اعضای مغز ممکنه نشأت بگیره. حتی لیمبیک مغز رو درگیر میکنه. یک سری افراد با ویژگی‌های متفاوت از اهمالکاری وجود دارن. ما شخصیت‌های متفاوتی داریم. شخصیت کمالگرای اهمالکار داریم، شخصیت اجتنابی اهمالکار داریم. در مورد اینا خیلی گستردگی وجود داره. من دوست دارم الان براتون از این موضوع بگم که چجوری خلاصه باید این اهمالکاری رو کنترل کرد. همه این موضوع اهمالکاری که یک ویژگی زیستی و روانی انسانه که میخواد از موفقیت و آرزوها دورش بکنه، یک سری راهکارهای روانشناختی داره که شما میتونید بهش غلبه بکنید. یعنی اگر اینو به عنوان یک مشکل فرض کنید، من به شما راهکارهایی رو یاد میدم که بتونید به این مشکل غلبه کنید. حالا ما دو دسته راهکار رو معمولا استفاده میکنیم. دسته اول راهکاری که برای اهمال کاری استفاده میشه معمولا دسته هیجان محور نامیده میشه. یعنی چی؟ هیجان محور اون دسته از رفتارهاییه که تو در لحظه
میتونی بهش غلبه بکنی. مثلا میای یک کتابی رو جلوی خودت میذاری، من به عنوان مثال بهت میگم، یک کتابی رو جلوی خودت میذاری، این کتاب رو میخوای بخونی، این کتاب برات نگران کننده میشه، میگی از فردا. خب من بهت اینو پیشنهاد میدم، کتاب رو همینجا جلوی خودت بذار و برو دوباره برای چند ساعت بعد برگرد. وقتی برگشتی شروع کن به صفحه اول کتاب رو نگاه کردن. صفحه اول منظورم عنوان و عناوین کتابه. باید عناوین کتاب رو یه دور نگاه بکنی، اصلا کتاب تو راجع به چی حرف زده. یه نگاه میکنی مثلا فصل اولش اینه، فصل دومش اینه، میبندی دوباره میری برای چند ساعت بعد یا همون فردایی که فکر میکنی. این کاری رو که انجام میدی یک تکنیک ساده ولی کاربردی در اهمال شکنیه. دفعه بعد یک کاغذ بردار، از توی عنوانهای کتاب برای خودت 5 تا سوال در بیار. این 5 تا سوالی که در میاری رو بنویس، بذار رو میز راجبش، فقط بخون و فکر کن. وقتی داری فکر میکنی حتما به این نتیجه میرسی توی ذهنت که جواب این سوال رو کدوم بخش کتاب به من میده. برو دوباره بعد چند ساعت یا فردا پس فردا دوباره به کتابت برگرد و جواب سوالهای خودت رو یه دور مثل روزنامه بخون. ببینید شاید این تکنیک ها به نظر ساده بیاد ولی بسیار کاربردیه. یا به عنوان مثال من در مورد یک کار دیگه براتون میگم. شما یک پروژه کاری میخوای انجام بدی، چیزی رو که از ابتدا مثال زدیم. میگه که من اصلا این پروژه کاری رو نمیتونم انجام بدم، چه کار بکنم؟ خب من بهت پیشنهاد میدم بیا برنامه‌های ماهتو چک کن. بیا ببین اصلا در این ماهی رو که داری کار پروژه رو انجام میدی و بهش فکر میکنی و میخوای براش برنامه ریزی کنی، چند تا کار داری لیستشون کن. من میگم به عنوان مثلا 10 تا کار رو داری که میخوای انجام بدی. خب از این 10 تا کار آیا 3 تاش اصلا لازم انجام بشه توی این بازه ها توی چند ماه آینده؟ نه، 3 تاشو حذف کن. 1/3 اموری که در فکر تو وجود داره قابل حذف کردنه. 1/3 امور اون کار رو تو این توان رو داری که از ماه حاضر به ماه بعد بخوای موکول کنی، این کار رو انجام بده و بعد 1/3 امور رو شروع میکنی به انجام دادن. اون وقت میتونی پروژه رو بین 1/3 کارهایی که برنامه ریزی ماهانته بگنجونی. ببین 2/3 کارهای تو به تعویق انداخته شد با یک منطق. بنابراین یک برنامه ریزی سالم یک راهکار عملیاتی دیگریه که تو میتونی به نتیجه برسونی برنامه ریزیاتو. ببینید در روش‌های اهمال شکنی خیلی مهمه که تو از ساده ترین ها شروع بکنی و یاد بگیری که به اون بخش مغزت یاد بدی که بتونه از روش‌های مسئله محور استفاده کنه. خب روش‌های مسئله محور چی هست؟ ما گفتیم دلیل و عامل اهمال ترسه. چه ترس هایی داری تو؟ ترس از شکست داری؟ ترس از بد انجام دادن کارت داری؟ چه دلایلی وجود داره که تو این ترس به سراغت میاد و برنامه ریزی های زندگی تو به هم میریزه؟ حالا میخوایم در مورد راهکارهای مسئله محور صحبت کنیم. روش‌های مسئله محور ما ربط پیدا میکنه به ترس ها، به اون چیزهایی که در رابطه با رفتارهای برنامه ریزی برای ما ترس ایجاد میکنه. ما رو از شکست میترسونه، ما رو میترسونه که کار رو بد انجام بدیم، به شکل نامطلوبی انجام بدیم و اون تشویق درونی نه تنها وجود نداره بلکه سرزنش درونیه که پشت سر هم به خودمون توی مغزمون میدیم. یعنی مرتب نقطه هایی رو که کارمون رو ضعیف میبینیم نگاه میکنیم و به اونا بازخورد منفی تو ذهنمون میدیم. این همون دلیلیه که در ذهن اتفاق میفته، در مغز اتفاق میفته و باعث میشه که ترس بالا بیاد. ترس از اشتباه کردن، ترس از بد انجام دادن کار، ترس از شکست. خب حالا در این مورد باید چیکار بکنیم؟ ببینید بهترین راه اینه که اول خودمون رو یه بازبینی شناختی بکنیم.
ببینیم اصلا افکاری که ما داریم و ما رو میترسونه در مورد برنامه ریزیامون چیه. یه بکی بزنیم به افکارمون. ما معمولا از روش‌های مختلفی برای بازسازی شناختیمون استفاده میکنیم. یکیش میشه همین فلش بک هایی که میزنیم به افکار عمیقمون. خب مثلا الان من برای چی نگرانم؟ چه چیزی در مورد انجام پروژه کاری منو نگران میکنه؟ میریم اون رو نگاه میکنیم و فکر میکنیم، میگیم پس من میترسم که اون کار رو به شکل بدی انجام بدم. دوباره یه فلش بک میذاریم، اگر بد انجام بدم چی میشه؟ خب اینجا اتفاقی که میفته ممکنه دیگران منو تحسین نکنن یا حتی نقد بکنن. خب اگه منو نقد کردن چه اتفاقی میفته؟ دوباره یک فلش بک دیگه میزنیم و فکر عمیقمون رو در میاریم. ببینید این فلش بک ها به ما کمک میکنه تا به فرض ناکارآمد عمیق خودمون دست پیدا کنیم. اونجا وقتی که اون فرض ناکارآمد رو پیدا کردیم، راجع بهش باید عمیقا فکر بکنیم. خب این فرض ناکارآمد از کجا گفتیم میاد؟ از روش‌های تربیتی، از اتفاقاتی که در سیستم‌های قبلی رشدی ما میفته، این فرضای ناکارآمد در میاد. خب حالا اگر این فرض ناکارآمد رو بیرون آوردیم، بهترین کار اینه که بتونیم احساساتی که دور این افکار و فرض‌های ناکارآمد ترمیم کنیم. اگر من تونستم با روش‌هایی مثل نوشتن و بررسی کردن اینا رو ترمیم کنم، این کار خیلی عالی و خوب پیش میره. ولی اگر نتونستیم، میتونیم از کتاب‌های استفاده کنیم که در زمینه بازسازی‌های شناختی کمک میکنه. من در ویدیوهای قبلی و بعدی قطعا در مورد بحث طرحواره عمیقا با شما صحبت میکنم. ولی یکی از روش‌هایی که میتونه در مورد شکست به شما کمک بکنه، طرحواره شکست و بررسی اون عمیقاً از بحث نظری و کتاب زندگی خود را بیافرینید. من تاکید میکنم همه ما بهتره که یکی دو تا کتاب مهمی رو که بازسازی‌های شناختی عمیقی رو مثل طرحواره داره حتما مطالعه کنیم تا بتونیم یک زمینه فکری داشته باشیم راجع به روش‌های مسئله محور در حل مشکل اهمال کاری. ببینید حالا همه این صحبت‌ها رو در مورد اهمال کاری انجام دادیم. اینو بدونید عزیزان که این یک رفتار و یک عادت قدیمیه. این ریشه داره در گذشته ما. انتظار نداشته باشید با همه این تکنیک‌ها و تاکتیک‌ها یک شبه این قضیه اصلاح بشه. گفتیم این یک بازی مغزه. باید اینقدر تکرار و تمرین بکنید. اینقدر اینا رو هی عادت بکنید به انجام رفتارهای جدید تا رفتارهای قبلی از عادت شما حذف بشه. میخوام اینو بهتون بگم، لازم نیست واقعا برای یک شروع حتما بهترین حالت خودتون باشید. فقط کافی عزیزان شروع بکنید به اون کار. با همه این تکنیک هایی که بهتون گفتم امیدوارم بهترین شروع رو داشته باشید و تلاشتون رو برای انجام برنامه‌ریزی داشته باشید. مرسی.